دوستان عزیز، امروز آمدیم که خانه لوکس لاکچری را به مساحت 105 متر به بهترین موقعیت به قیمت مناسب به شما به معرفی بگیریم. نظر نظر ما و شما 3 طبق بهترین موقعیت، بهترین جا، اسناد معتبر، چای عمیق، برق شهری، صفایی، نقشه شهرداری. خانه لوکس لاکچری به بهترین موقعیت، هرات، ناحیه ششم، سرک 12 متر، نمره 4 از سرک اصلی. ویدیو مکمل این ساختمان را فردا شب از چنل یوتیوب املاک انوری بیننده باشید.